سلام دوستان و همراهان عزیز. در این برنامه آموزش گل سنبل رو داریم. برای این گل احتیاج داریم به یک مستطیل کاغذی برای گلمون در اندازه 8 در 29، یک دونه مستطیل سبز برای ساقه گلمون اندازه 9 در 29 و یه دونه مستطیل سبز رنگ به اندازه 7 در 8 سانتی متر.